سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. با آموزش خمیر گل چینی در خدمتتون هستم. این خمیر فوق‌العاده نرمه. برعکس تمام خمیرهایی که روی اجاق گاز میپزن، این روشی که من استفاده کردم کاملا متفاوت از روش‌هایی هست که تا به حال دیدید. این خمیری که میبینید بسیار نرمه، ترک نمیخوره و بسیار خوشبافت هستش. تغییر رنگ نمیده و در طول زمان خواهید دید که به هیچ وجه ترک نمیخوره. برای شروع کار از یک دیگ با عمق کافی استفاده می‌کنیم و می‌گذاریم آبش به جوش بیاد. در این فاصله تا آب به جوش بیاد، ظرفی که قراره در اون مواد مخلوط بشه رو شروع می‌کنیم به وازلین زدن. کف اون و جداره رو وازلین می‌زنیم. من از ظرف شیشه استفاده کردم، استیل هم اوکی هستش. و همچنین از یک کیسه فریزر محکم باید استفاده بکنید و اونو آغشته به وازلین کنید که زمانی که مواد رو توش می‌ریزید بعد از پخت مواد از کیسه کاملا بتونن جدا بشن. همونطور که می‌بینید تمام قسمت‌ها و کنج‌هاشو شروع می‌کنم به وازلین زدن تا بالا، تا مطمئن بشیم این کیسه فریزر کاملا آغشته به مواد وازلین شده. برای اینکه ظرف کمتری کثیف بشه من از پیمانه استفاده نمی کنم و از ترازو استفاده می کنم. بعد معادلش رو به شما میگم. ظرف رو میذارم روی ترازو و اونو ست می کنم روی 0. الان 0. شروع می کنم به 100 گرم نشاسته ذرت اضافه می کنم که معادل یک پیمانه شیرینی پزی هستش. قاشق اضافه می کنیم تا به عدد 100 برسیم. بعد از اون ترازو رو دوباره 0 می کنم تا این مرحله چسب چوب رو اضافه کنم. خب شروع می کنم از چسب چوب شمال حتما استفاده می کنم که بیرنگ میشه بعد از خشک شدن و مقدار 250 گرم چسب چوب شمال به نشاسته ذرت اضافه می کنم که معادل یک پیمانه قناری هستش. همون پیمانه‌ای که واسه نشاسته استفاده کردی. نشاسته چون سبک‌تره 100 گرم میشه و چسب چوب 250 گرم. خب این پیمانه رو هم نشونتون بدم. از این پیمانه‌های شیرینی پزی هستش که 250 میل برای گنجایش آب هستش. خب شروع می‌کنیم به اضافه کردن وازلین. یک قاشق کاملا سرپر من وازلین به موادم اضافه می‌کنم. یعنی تقریبا این موادی که می‌بینی یک قاشق سرپر یک کم کمتر دارم می‌کنم. حدودی چشمی یک کم زیاد و کم بشه هیچ اتفاقی نمیافته. خب یک قاشق کاملا پر گلیسرین استفاده میکنم. شما میتونید هم از عطاری هم از داروخانه ها تهیه کنید. یک قاشق گلیسرین رو اضافه کردم و شروع میکنم به هم زدن مواد. تمام این مواد باید تو همین مرحله کاملا با هم خوب آغشته بشن تا زمانی که اضافه میشن به اون کیسه فریزری که ما وازلین زدیم. چیزی این وسط قرار نیست دوباره اونجا مخلوط بشه. فقط باید کاملا مواد راحت و یک دست وارد اون کیسه بشه. خب همونطور که می‌بینید این مواد تا حد کافی با هم دیگه مخلوط شدن و به این کیسه‌ای که نشونتون دادم اول فیلم ارتفاعشو کم میکنم و وسطش قرار میدم. سعی میکنم که تمام مواد رو با انگشت هر جور که میدونید شما انتقال بدید. با استفاده از کیسه هم میتونید اینجوری قاشق رو پاک بکنید که دستاتون کمتر کثیف بشه. توجه داشته باشید ظرفی که توش چسب چوب و نشاسته رو قاطی کردید دیگه مخصوص همین کار بذاریدش. یعنی اینجور نباشه که توش مواد مثلا خوردنی بریزید. خب همونطور که میبینید این کیسه رو من کمی باید توش فوت کنم. حتما این مرحله رو باید انجام بدیم و سپس بالاشو 1 گره میدم. همونطور که میبینید این مقدار بادی که داخلش هست حتما ضروریه و 1 گره محکم میدم و این کار تا اینجا انجام شدش. سپس از یک کیسه دیگه استفاده میکنم، از کیسه دوم که خیالم راحت بشه این وسط سوراخ نمیشه که آب داخلش بشه و یک کیسه فریزر دسته دارم استفاده میکنم برای وقتی که میخوام از توی دیگی که در حال جوشیدن هستش اونو خارجش کنم. همونطور که میبینید داره میجوشه دیگمون. شعله‌ش رو تقریبا متوسط میذارم و شروع میکنم به کار کردن. همونطور که میبینید من با استفاده از این چنگک این کیسه رو داخل این آب قرار میدم و شروع میکنم به شمردن. از 1001 تا 1030 میشمارم. یعنی به این صورت 1001 1002 1003. اگر کرونومتر دارید میتونید بذارید و 30 ثانیه بگیرید و اون وقت بعد از 30 ثانیه خارجش کنید. همونطور که میبینید 30 ثانیه گذشت خارجش میکنم. البته یکی دو بار اول چیز خاصی نیست. این آبارم میگیرم که روی میز پخش نشه و شروع میکنیم به ماساژ دادن این مواد توی کیسه
که میگم مرحله 1 و 2 و 3 فعلا هیچ اتفاق خاصی توی خمیر نیفتاده و دوباره میگذارمش روی گاز و این مرحله رو حدوداً بین 17 تا 22 بار ممکنه لازم باشه که تکرار کنید. یعنی باید تا جایی تکرار کنید که ما مطمئن بشیم تمام این خمیر داخل این کیسه پخته شده باشه. این روش از این جهت مطمئن تره و خمیرش بعد از پخت و خشک شدن ترک نمیخوره، چون روی گاز بخاری رو از دست نمیده و کاملا داخل خود همین کیسه هوا پخته میشه روی آب، که این از نظر من بهترین روش هستش. همونطور که میبینید هی ماساژش میدم. اگر دست شما حساسه حتما از دستکش میتونید استفاده کنید و ماساژش بدید. همونطور که میبینید اینجا مواد هنوز دارن به کیسه میچسبن، چون کیسه وازلینیه و این چسبندگی نشون دهنده اینه که هنوز پخت کامل نشده. ما باید اینو حسابی هر بار ماساژ بدیم. دست من به داغی عادت داره، ولی پیشنهاد میکنم شما اگه حساسید حتما از دستکش استفاده بکنید که دستاتون نسوزه. و همونطوری که میبینید دوباره من بردم و دوباره پختم و آوردم. همینجور که در اینجا میبینید این مرحله کامل شده و ما باید شروع کنیم به ماساژ دادن. ببینید وقتی که ماساژش میدم خیلی روون و راحت خمیر حرکت میکنه، اصلاً به کیسه نمیچسبه و خمیرمون در واقع من فکر میکنم 22 مرحله انجام دادم و کامل شد. حدوداً 1-2 دقیقه در این وضعیت من ماساژش میدم تا مطمئن باشم کاملا اون چیزی که میخواستم به دست اومده و هیچ جا یه گوشه چسب چوب نمونده باشه. واسه اینکه خمیر دیگه شروع میکنه به عرق کردن، لازمه که در اینجا ما کیسه رو پاره کنیم و بذاریم تو این حالت هوایی که داخلش هست و بخارات خارج بشن، چون نمیخوام که بخارات و عرق کردن این کیسه با خود خمیر مخلوط بشه دوباره. در اینجا بعد از این که مثلا 2-3 دقیقه گذشت من کیسه‌ش رو عوض میکنم، چون الان کیسه مطمئنا خیس شده. میذارم بخارا یه خورده برن. همونطور که میبینید یه کیسه دیگه میارم، نیازی به چرب کردنش هم نیست. از خمیر ور میدارم، ماساژ میدم توی دستم که هم نرم بشه، هم خنک بشه و هم کاملا مطمئن باشیم که خمیر ما پخته و همگن و یک دسته. از خصوصیات خمیر خوب اینه که بدون وازلین این خمیر داره توی دست ماساژ میخوره و نرم میشه باهاش بازی کرد. و هی تیکه تیکه های کوچولو بر میدارم که دوباره این مرحله تکرار بشه، خنک بشه و نرم بشه و به کیسه دوم منتقل بشه. درش هم کمی همینجوری باز میذارم و میذارم دوباره این بخارات از بین برن. یه کوچولو هم توش فوت میکنم توش هوا باشه. یه گره معمولی شلم تقریبا میذارم این جداره به خمیر نچسبیده باشه تا دوباره عرق خودشو بکنه و دوباره بتونیم اگه لازم باشه به کیسه جدیدی منتقلش بکنیم. همونطور که میبینید من دوباره تصمیم دارم به یک کیسه جدیدتر منتقلش کنم. این کیسه ها هم لازم نیست شما دور بندازید. ببینید اینجا کمی روی دستم و آرنجم شروع میکنم اون قسمتایی که خیس عرق شده رو پاک کنم، چون طبیعیه اون روی دمای 100 درجه پخته و تا ممکنه 1 رو 20 دقیقه شما مجبور باشید چکش کنید که خیس عرق نشه. خب دوباره به کیسه جدید انتقالش میدم و اجازه میدم که اینجا دوباره تو اون هوایی که توی کیسه هست کمی خوش بشه. این کیسه رو میذارم چپ و رو خوش بشه. خب برای رنگ کردن خمیر از رنگ‌های روغنی استفاده میکنم. من از مارک وینتون وینزور استفاده کردم. از مارک‌های ایرانی هم میتونید استفاده کنید، هیچ فرقی نمیکنه. و با استفاده از وازلین اول کمی دستمون رو چرب میکنیم تا موقعی که داریم رنگ رو با خمیر قاطی میکنیم، بعد از اون بتونیم دستمون رو خوب بشوریم و مواد رنگ روغن از دستمون جدا بشه. همینطور که می‌بینید این بافتیه که ما از خمیرمون انتظار داریم. اگر از این شل‌تر باشه موقع کار و پهن کردنش روی میز ما اذیت میشیم و به میز میچسبه و هر چقدر بخواد شل‌تر باشه دردسر بیشتری داره. پس این بافت رو به خاطر بسپارید. خب ما باید خمیر رو حتما توی کیسه دولا گره بزنیم و هیچ هوایی نخوره. فقط اون خمیری که قصد داریم رنگش کنیم رو میاریم، دستمون رو آغشته به وازلین کردیم و شروع میکنیم به رنگ زدن. اینجا همونطور که میبینید کمی وازلین زدم. اول باید از رنگ سفید استفاده کنیم. چرا؟ چون خمیر ما
با چسب چوب شمال درست شده. چسب چوب شمال این خاصیت رو داره که بعد از خشک شدن کاملا مات و شفاف میشه. رنگ سفید رو باید حتما اضافه کنید که این حالت مات و شفاف شدن از بین بره و خمیر حالت دوبعدی و زیباتری داشته باشه. و اون رنگی که میخوایم هم اضافه میکنیم. همیشه توجه داشته باشید که کم کم رنگتون اضافه بکنید، چون ممکنه بیش از حد بشه و اون موقع هی باید خمیر اضافه کنید تا دوباره رنگتون روشن بشه. و این هم توجه داشته باشید که بیش از اندازه رنگ زدن خمیر ممکنه خمیر رو خراب کنه و از بین ببره. پس به این نکات دقت میکنیم و رنگمون رو کم کم اضافه میکنم و حتما خوب ماساژ میدیم. نگران این رنگ روی دستتون نباشید، به خاطر وازلین کاملا از دستتون شسته خواهد شد و نیازی به تینر و هیچ چیز دیگه نداریم. همونطور که میدید حسابی ماساژ میدم، چون من یه زرد قناری خوشگل میخوام که باهاش میخوام 1 ماه درست کنم. ویدیوی تاپر ما هم میتونید توی کانالم مشاهده کنید که روش ببعی خوابیده و خیلی خوشگله. من معمولا تاپر کیکام با خمیر گل چینی درست میکنم که بتونم اونا رو ماندگار نگه دارم. همونطور که میبینید این خمیرمون هستش بعد از رنگ شدن. همیشه خمیر رو بعد از اینکه رنگ کردید 1.5 ساعت فرصت بدید تا رنگ ها خودشون رو باز بکنن تو خمیر، چون بعضی وقتا فکر میکنید رنگی که به دست اومده خوبه، ولی بعد از نیم ساعت ممکنه 1-2 درجه حس کنید که خمیر رنگش پررنگ‌تر شده و مخصوصا بعد از خشک شدن، مخصوصا تو رنگ‌های قهوه‌ای این اتفاق میفته و خمیر تیره‌تر از اون چیزی میشه که در حالت خیسی و نرمیش داشتید کار میکردید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.